که بدن یعنی اینا همین خیلی مثلا چیه حدیثای رسول صلی الله علیه و آله و سلم و به همین چیز که رحمت الله علیه هم به نام شما دائم اینا به چی قدر که دعا کنیم چی قدر مثلا چی کنیم اینا کاملا رحمهم الله همین قدر چه علم ما به چه میراث گذاشتن رحمت الله علیهم ها رحمهم الله ابو حاتم ابو زرعه ابنه عبد الرحمن یعنی ها چیز نعم نعم این که بدستنده از همه حدیث امام احمد رحمه الله این حدیثه چی میگوید میگوید که هذا الحديث اشرف حدیث لاهل الشام اشرف شریف ترین حدیث بزرگترین حدیثی که اهل شام روایت کردند همین حدیث اشرف حدیث رواه اهل الشام هذا الحديث همین حدیثی که کردن روایت کردن اهل الشام هم به سعید بن عبدالعزیز دمشقی میگفت که كان ابو ادریس الخولانی اذا يحدث بهذا الحديث جثى على ركبتيه یعنی پشت جسدش نمیبرداشت زمین به میشیشت یعنی از بزرگی حدیثه وقتی که حدیث گفتنی میشد ابو ادریس خولانی زمین به میافتید ها جثى یعنی با جزونه چخل تشهد میشنی که الان میخواد زمین به چه میچسبید زمین به از حدیث چه بزرگیش پرمعنایی حدیث نعم عن أبي ذر الغفاري عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه عز وجل يعني رسول صلى الله عليه وسلم يعني تمام حديثه از روایت میکنه از رب روایت میکنه لیکن حدیث قدسی میگیم یعنی این لفظش هم مثلا معناش هم که از الله سبحانه و تعالی این حدیث چی میگیم قدسی این چیزا الله سبحانه و تعالی که به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به تعلیم داده و رسول صلی الله علیه و سلم همیننده وقتی که ابن اسحاق مغازنده میبیارد که میگوید که وقتی که رسول صلی الله علیه و آله و سلم شترش گم میشد ناقه گم میشد یکی از احبار منافقای یهود نامش که بدویه نامش یزید ابن لصیط بود یزید ابن لصیط میگوید که هذا محمد يزعم انه يأتيه خبر السماء ولا يدري اين ناقته فهمده؟ که محمد بینید میگوید که از اسمان به خبر بیاد شطورش نمیداد که جونده بدنشه و رسول صلی الله علیه وسلم وقف فقال انا لا اعلم الا ما علمني الله نعم الا ما علمني الله من چیز نمیدونم میگوید الا چیزی که الله من به تعلیم داده باشد ها یعنی چیزی که الله تعلیم داد همین چیزی میدونم من دیگه چیزی نمیدونم نعم رسول صلى الله عليه وسلم ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى يعني هر چیزی که میگوید همش چیه از وحی از خودش یگان چیز نمیگوید یعنی الله سبحانه و تعالی میگوید که الله میگوید یا عبادی یعنی خطاب میکند بنده هاش به یا عبادی یا عبادی ها یعنی این چی بدل میکند عبودیه به بندگی به إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا إني حرمت الظلم على نفسي يعني الله سبحانه وتعالى میگه که من ظلم خودم به چیکار کردم حرام کردم یعنی هیچ کس الله برام که این چه از الله سبحانه و تعالی خودش الله سبحانه و تعالی خودش چه ظلم حرام کرد نعم این با آیات های بسیار دلیل های و ما الله يريد ظلما للعباد وما الله يريد ظلما للعالمين وما ربك بظلام للعبيد إن الله لا يظلم الناس شيئا إن الله لا يظلم مثقال ذرة نعم يعني همینا هم آیات چه الله سبحانه و تعالی ظالم نبودنش به دلالت میکند میگه که الله چه یعنی الله سبحانه و تعالی چه بنده ها به ظلم نمیخواهد الله تعالی عالم ها به ظلم نمیخواهد پروردگار تو بندگانش به چه ظالم نه بندگانش به چه ظالم نه و الله سبحانه و تعالی هیچ وقت بندگانش چه ظلم نمیکند ها نمیگه چی میگه یعنی انی حرمت الظلم علی نفسی من خودم به چه ظلم چیکار کردم یعنی حرام کردم معنای ظلم گفتید چه میگیم ظلم معناش وضع الشیء في غير موضعه وضع الشيء في غير موضعه بعضی ها تعریف کردن میگن که ظلم چی میگن که هو التصرف في مال الغير فهمت
او فی ملک الغیر، ملک دیگر آدم به تصرف کردن. یکمش وضع الشیء، نعم، وضع الشیء فی غیر موضعه، وضع الشیء فی غیر موضعه. دویمش چی گفتم؟ التصرف فی ملک الغیر. یعنی همین ملک تونه، هم به در اومده تصرف کردن، در اومده گرفته، همین چی بشد؟ یعنی نزد اینونده ظلم بشد. لیکن این چه تعریف کامل نیست، برای که الله سبحانه و تعالی همه چیز ملک خودش. الله سبحانه و تعالی یفعل ما یشاء. نعم، الله سبحانه لا یسأل عما یفعل. الله پرسیده میشه چی کار که میکنن میکنن. چیز نیست التصرف فی ملک الغیر. لیکن صحیحش چی گفتیم؟ وضع الشیء فی غیر مواضعه، فی غیر موضعه. یک چیز غیر موضعش و موندن همین چی میشد؟ ظلم میشد. فهمده؟ فهمده؟ یعنی الله سبحانه و تعالی همونی که مستحق عذاب نه و عذاب نمیدید. فهمده؟ الان معنی چی؟ وضع الشیء فی غیر موضع، یک چیز غیر موضعش و موندن همین ظلم. همه چیز، همه چیز، یعنی عبادت غیر الله بکردن. نعم، و اذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله ان الشرك لظلم عظيم. برای چی؟ برای اینکه لأن المشرك ماذا فعل؟ لأن المشرك وضع موضع الخالق المخلوقه، موضع خالق به کی موند؟ مخلوق موند. فهمید؟ این چی میشه؟ یعنی ظلم میشه. این چی؟ هم به الله سبحانه و تعالی یعنی چی؟ ظلم خودش به حرام کرد. ظلم چی کرد؟ خودش به حرام کرد. هم به الله سبحانه و تعالی ظلم خودش به چی کرد؟ یعنی حرام کرد. الله سبحانه و تعالی بنده هاش چی؟ هیچ کس ظلم نمیکند. همین به یعنی وقتی که ابن فیروز ابن دیلمی نزدیکی به می بیاد، توحید متنش که یادشانده، نزدیکی به می بیاد، ابی ابن کعب نزدی ابی اومده میگوید که اینی اجد فی نفسی شیئا، نعم، شیئا من القدر فحدثنی بشیء لیذهب عنی. یعنی قدر به یک چیز دیده استوده هم میگوید، یک شبهه پیدا شده، یک حدیثی گو که همین چیزا من چه دور کند. یعنی گوید میگوید که ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنه میگوید که لو ان الله عذب اهل سماواته و اهل ارضه لعذبهم وهو غير ظالم لهم ولو انه رحمهم لكانت رحمته خيرا لهم. فهمید؟ چون حدیثی قدر ذکر میکند. یعنی اگر الله سبحانه و تعالی تمامی اهل آسمان و اهل زمین عذابتیت در حالت عذاب دادنش وی به ظالم نمیشد، وی هم مستحقه. اگر رحم کند وی رحمش وی ها بخیر. برای همین دعا به چی میگویند؟ یعنی میگویند که اللهم عاملنا بفضلك ولا تعاملنا بعدلك. اگر با عدل کتی، با عدل الله توی معامله کند هلاکته. برای دوی ما چی میپرسیم؟ رحمت و فضل میپرسیم. رحمت چیه؟ فضل الله سب مهربانیشو، رحمت چی میپرسیم؟ رب العالمین. فهمدید؟ سونه ابن دیلمی میگوید که چیکار کردم؟ میگوید نزدی کی با اومدم؟ ابن مسعود با فحدثني بنفس الحديث ثم أتيت زيد بن ثابت حدثني بنفس الحديث ثم أتيت حذيفة بن اليمان فحدثني بنفس الحديث. يعني أبي بن كعب ابن مسعود حذيفة زيد بن ثابت هر چورش قول متفقة. برای من قول السلف يخرج من مشكاة واحدة، از یک دریزه میبرد، به مثل خلاف نه که از 4 دریزه میبرد. یکتش پا گوید، دویمش کسار میگوید. فهمدید؟ اتیتو که بی نحرین فاتیتنی بی بحرین. من تو با نحر گفتم، تو ما کتی با بحر گفت میزنی. نمین سرش گجا پوش گجا نمیدونن. لیکن سلف
قولشون از یک جا میبرد. این چه دلالت میکند؟ یعنی این چه دلالت میکند؟ حق بدنی سلف به دلالت میکند. دیده؟ قولشون یخه. نه دیده. وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا. انا بین شماهای من ظلم چیکار کردم؟ حرام کردم. برای همین چی یکدیگر ظلم نکنید. وجعلته بینکم محرما. بین شماها چیکار کردم؟ میگه یعنی ظلم حرام کردم. ظلم نکنید. یکدیگر هیچ وقت ظلم نکنید. و ظلم گفتم دو به تقسیم میشه. ظلم چند به تقسیم میشه گفتم؟ یعنی دو به تقسیم میشه. ظلم العبد لنفسه و ظلم مع ربه. یعنی این با ظلم مع رب چی میشه؟ یعنی شرک. مثل آیت خوندگی آمد قول لقمان اذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله ان الشرك لظلم عظیم. فرزندش نصیحت میکنه، فرزندم پسرم میگه شرک نبیار که شرک چی است؟ ظلم عظیم است. برای چه ظلم شده یعنی شرک؟ برای که گفتیم که وضع شیء فی غیر موضعه، یک چیز غیر موضعیش به، یعنی جایی که عبادتی که الله بکند و چی میکند یعنی جایی الله بکموند عین ظلم شد. ظلم بزرگ شده. یعنی پدرش عادت چی مثل بر میره تو یک آدم بیگانه مثل پدرش با معامله کرده، پدرش برابر یعنی چی مثل غلام با معامله کنه. این ظلم نه؟ فهمیده؟ دویمش ظلم خلق، ظلم چی وای؟ لنفسه. ظلم چی میشه یعنی؟ این ظلم مثلا معناش عام گفتیم یعنی عامش میداره. ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات باذن الله. دیگه ظالم لنفسه همش ده میداره گفتیم دیروز. تمام مثلا ظالم لنفسه گفتی همش چی میداره؟ ظالم لنفسه مثلا که میداره بیانه یعنی الذي يترك الواجبات الذي يترك يعني يرتكب المحرمات. این چی میشه؟ ظلم میشه این چیزه. و ظلم مثلا چه غیر بنده ها بمیشد یعنی ظلم یعنی چی بمیشد؟ یعنی اموال بمیشد. ظلم یعنی اموال های آدم ها به ظلم کردن، تعدی کردن. ظلم اعراضشون به ظلم چیاشون به یعنی نفسشون به. برای همین رسول صلی الله علیه و سلم حجت الوداع به این حدیث صحیح بخاری با سه صحابی اومدگی، از ابو بکر الانصاری و از ابن عمر و از کی؟ از ابن عباس اومدگی. از سه حدیث صحابی اومدگی، از ابن عباس، از ابن عمر، از ابو بکر الانصاری اومدگی. رسول صلی الله این چنده یوم النحر انده گفتگی. یوم النحر انده آخرین حجش انده یوم النحر. یوم النحر یعنی دهم ذوالحجه روز قربان انده. بالای مینا بعد از جمرات پرتوان بالای شترش ایستاده خلق به چه موعظه کرد، خطبه کرد. گفت که چه؟ ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم بینکم حرام كهيئة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. امروز کدوم روز؟ روز نحر، روز قربانه. کدوم ماهنده؟ ذوالحجه از اشهر الحرم. کدوم بلدنده؟ کدوم شهرنده؟ بیت الله الحرام انده. این چی نگرید؟ حرام حرام حرام. این جانده، این وقتنده، این مکاننده. یعنی آدم چی میشد؟ یعنی باید که مرکز باشه نفسش. علمی خیلی گفت چی گفت رسول صلی الله علیه وسلم؟ شماهای چی؟ دماءکم، خونهاتون. یعنی خون یک دیگر چی؟ حرام. خون یک دیگر نریزون، ظلم نکن خون یک دیگر. و کذالک مالهاتون، یعنی مال یک دیگر چی؟ به طریق حرام نگیر. دزدی، غارتگری، الخلسه، النهبه، الغصب و السرقه نه. فقط انما البيع عن تراض. حتی یهودیه چه؟ حدیث ابن ماجه یکی یهودی ها یعنی چی میکند؟ از قحط استفاده برده، قحط بیبارانی استفاده میبرد. وقت چی شد حاضر؟ تجارت. مدینه به گندم نیست، مدینه به ارد نیست. چی آدم ها گسته چی گوی میخورد؟ یهودی چی کار کرده؟ یعنی وقت شد گفته ارد آورده چی؟ نرخی بلند بفروخت. مردم یعنی قادر نه چیز بخریدن به. اگر جوی نرخی نه الله تا میترسی آدمگری نیست.
یهودین ده خیر الله حق جا میشناسد اقلش آدمگرید نیستونده چی میگوید یعنی این حالتنده؟ انا این چیزه میگوید خری خر نخری میمرم اگوست نگیه میمردگی ها بسیار اهم شای چیه؟ کسی منپر شود یهودی هم خیلی یعنی اعوذ بالله آدمگریش نیست یعنی صحابه ها نزد رسول صلی الله علیه و شکایت به اومده گفتن که یا رسول الله سعیر یعنی رسول صلی الله علیه و سلم ولی الامر یعنی رئیس دولت دولت مدینه یعنی سعیر یعنی رسول صلی الله علیه و سلم میتوند که چی یک نرخ معین یک عقبه میومده که نقل کده باید چیز فروش گنده میشه رسول صلی الله علیه و سلم گفت لا گفت انما البیع ان تراض یعنی فروشنده چی چیزی که میگوید و کار خودشه چی گوید چیز دار روزی میخری صحیح خیر نمیتونی خیر قدر الله ماشه چیکار میکنه دیگه گفت که من چی نمیخواهم که گفت فردا رفته یک چیز کنم فردا وای من به چیات خصم شد روز قیامت انده از یهودی میترسد که روز قیامت با هم به ظلم نکنم که فردا بیاد پیش الله تعالی چی گفت که الله من به ظلم کرد گفت یعنی دیگه نمیگوید ان الله هو المسعر نرخ کننده الله میگه چی چیزی که این بای به تراضی میشه تراضی یعنی راضیگی یک دیگر گفت مجبور کنی نیست یعنی مجبور کنی نه اومده خیلی نیک یعنی سرت به کار داشته یعنی یک مال تو خودت میکنی 1000 ریال فروختنی 100 ریال بفروش و الا چی گردنت میشکنی خیلی نیست این خیلی چیز چون چیزی یافتی اعوذ بالله اون آدمو بر راضیگی خودش خرید و فروش کنه اعوذ بالله انا این چیز یعنی فهمید این انا من چیز ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم اعراضها یعنی معنیش چیه عبروهاتون یعنی فقط این نه مثلا زن هاتون دیگر این تمام مثلا انسان حقش به مثلا چه یک سخن گفتن هم به رسول صلی الله علیه و سلم چه میگفت یا من آمن بلسانه ولما يدخل الايمان في قلوبهم فلا تغتابوا المسلمين ففي روايه فلا تتبعوا عورات المسلمين یا او میگفت شما ها که میگفت زبونتند ایمان هست تو دلت با ایمان در اومدگیش نه مسلمان های تتبع عورات نکن عورات ها خطاگی های وای های بحث و جستجو نکن اینا چی گفت رسول صلی الله علیه و سلم اسلام زبانش نه ولی اسلام مزیش چشتگیش نه دلش به در اومدگیش نه ولی زبانش پوره یعنی اسلام لیکن دل خالی یعنی خطای مسلمان های تتبع نکن این چیز اینا چی علامت منافقی این چیز اعوذ بالله یعنی کسی که میگه عورات مسلمان تتبع کند الله تعالی دیر یا نزدیک قعر خانشنده یفضحه شرمنده بکند خودش یعنی فهمید من چیز مثلا چی میشه یعنی این مثلا چی بوده یعنی بر رسول صلی الله علیه و سلم چیزایی همچه چیکار کرد یعنی ظلم چی گفت یعنی علیه الصلاه و السلام حرام گفت مولانا برای همین كذلك حدیثی يعني بمجموع طرقش حسن مجموع طرقش كتي حسن حديث قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم حديث أذيك كان منهم حديث أبو حرة الرقاشي ومديك عليه الصلاة والسلام لا يحل مال امرئ مسلم إلا عن طيب نفس منه يعني مال مسلمان هیچ وقت حلال نمیشه الا با طیب خودش دیده هم بین راضیگی خودش دیده و هیچ وقت به زوری با قهر با غضب مثلا باید چی گرفته نمیتوانی الا با راضیگی خودش بکنه تو به چی تو به تیاد هم بین ظلم چی عاقبتش پای وبال میشه صاحبش بعد همین اند حدیث مشهور اومده که حدیثی که صحیح مسلم اند اومده که حدیث از طریق علاء ابن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتدرون ما المفلس قلنا يا رسول الله المفلس هو من لا درهم له ولا متاع من لا درهم له ولا متاع ها هو مفلس فقال عليه الصلاة والسلام قال المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيعطى هذا من حسناته فإن فنيت حسناته يؤخذ من خطاياهم فطورها عليه ثم طورها في النار أنا من مفلس من ددنه كيف مفلس بانكروت
رسول صلی الله علیه و آله میگه مفلس کی؟ که مفلس همینه که یک متاعش نه یک درهمش نیست، بانکروت نیست. رسول صلی الله علیه و آله میگه که مفلس حقیقی کی و آدم همونه که دنیونده چیکار کرد؟ نماز خوند، روزه داشت، زکات داد، عملهای صالح کرد، لیکن اعوذ بالله چیوای زبان دست داشته نتونست، اینا حقارت کرد، اینا دشنام داد، اینا قذف کرد. قذف معناش میدونید؟ قذف یعنی زنی پاک دامنه چی گفتن، یعنی تهمت کردن، یعنی تهمت کرد. اینا مالش به حرام خورد، اینا رفته چیکار کرد، یعنی خونش ریزوند، اینا زد. روز قیامت چی میشد؟ یعنی آدمی کالتا خورگی بود که میگه که کنی من حق متیت حسنات چه میگیرند متیت. این میگه میگه که من دشنام داده بود، حسنات چه گیر دشنام. این میگه که این قذف کرده، یعنی زن پاک دامنه حقارت کرده تی، این خونش ریزه تی، حتی که حسنات نموند. حسنات شدا شده، نه نمازش، روزش، زکات شدا شد، تمام چیزام نیست کن. نه اكو گناههای همین چیهای مظلومهای گروه تیکو هیده گناهش بار حتی چی میکنن، یعنی جهنم به میازند گیجان شد نماز زکات روزش، یعنی این مفلس. ظلم عاقبتش چی میشه؟ یعنی همین به حدیث ابن عمر بخاری ده اومدگین در رسول صلی الله علیه و سلم چی میگوید؟ الظلم ظلمات یوم القیامه. الظلم ظلمات یوم القیامه. ظلم عاقبتش چی وای؟ ظلم ظلمات، تاریکی. روز قیامت انده چی میشه؟ ظالم ظلمات رایش یافته نمیتواند. هم به ابن حجر میگوید که والظلم فی الدنیا لا يحصل الا عن من فی قلبه غوا و عوج. دلشان کجی و افلاسی بدگی ان علم ظلم چی حاصل میشه. فهمید؟ برای همین ظلم چی بدست؟ یعنی حرام. ظلم چی؟ حرام. هم به چی گفت؟ یعنی نعم بينكم محرما. هم رسول صلى الله عليه وسلم معاذ چی میگوید؟ و ایاک و دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب. یعنی دعای مظلوم ترس که دعای مظلوم چی؟ بین دعای مظلوم و بین الله تعالی حجاب نیست، مباشرتا الله بمیرد. همین اند حتی روایت ابو داود تیالسی نموده که ولو کان کافرا فیقول الله عز وجل لانصرنک ولو بعد حین. یعنی میگوید من توی هم خیلی میبینم یاردم میتیم، گرچه بعد از کمتر وقت باشد که یاردم میتیم. یعنی ظالم دور نمیرد. هم علیه الصلاة والسلام حدیث صحیح بخاری نمیگوید که ان الله لا یملی للظالم حتی اذا اخذه لم یفلته. یعنی الله مهلت میتید، یمهله لکن لا یهمله. مهلت میتید لیکن اهمال نمیکند، یعنی یادش نمیبرد. مهلت میتید، یک روز، دو روز، سال، 2 سال، 10 سال، 20 سال مهلت، لیکن چی؟ یاد نمیبرد. لیکن روزش میبیاد که چی هست؟ ثم اذا اخذه لم یفلته. لم یفلته دیگر نجات یافته نمیتواند، میونه شکست ویا. انا وای سونه قندن چی؟ جزای ظلمش سونه میبیند. برای این ظلم آدم دائم چی؟ میترسد. یعنی از ظلم باید که ترسد انسان. نه یعنی صراط به نام صراط به با قنطره جهنم نیست که، دوزخ نیست که. طوری حفی نه، یعنی پیش قنطره گذشتگی و صراط گذشتگی و دوزخ نیپیش. یعنی معناش صراط به میشد. صراط به میشد این چیز. قنطره بودی صراط؟ نه قنطره یعنی خلاص تجاوز القنطره. قنطره خلاص دیگه چی نیست، یعنی دیگه جنت و چی، فقط جنت بشه که قنطره نه.